یکی از فرودگاه‌های کنار شهر فیلادلفیا در امریکا، احمد جان با پدرش عبدالرزاق عبداللهیف پیش از پرواز قسم‌های هواپیما را می‌سنجند. عبدالرزاق زاده تاجیکستان و مقیم امریکاست. اداره هواپیما برای او بیشتر یک سرگرمی است، ولی احمد جان 17 ساله جداً به آموزش هوانوردی مشغول شده است. آغاز بنزین گرفته فیول سم برای دیدن که در درون بنزین یعنی کراسین آب یا یگان دیگر چیز نباشد. آب باشد باز موتور شما میتواند درگیره. در امریکا برای هوانوردی کسبی شدن کس باید حداقل 1500 ساعت هواپیما را اداره و پرواز کند. نه کمتر از 100 ساعتش باید پرواز در هواپیمای دارای 2 محرک باشد. در آموزشگاه‌های هوانوردی امریکا ارزش 1 ساعت پرواز حدود $150 نرخ دارد، قیمتی که نه همه پرداخته می‌تواند. عبدالرزاق عبداللهیف برای آموزش هوانوردی به پسرش راهی کم خرج را پیدا کرد. او هواپیمای خرد خرید و احمد جان حالا مالک آن است. در اصل این سمالیاتی بگیم هواپیما برای آموختن تجربه آموزی. در امریکا تنها بعدی 17 سالگی به کس اجازه اداره هواپیمای خصوصی داده می شود. این سند قدم نخست برای به دست آوردن اجازتنامه هوانوردی کسبی است. احمد جان نیت دارد در 1 ماه آینده زینه نخست را در این راه فتح کند. من یکمین بار 14 ساله بودم که سمالیات را آمده پریدیم. 14 ساله بودم. بعد وقتی که 16 ساله شدم سولو فلایت یعنی خودم طاق سمالیات پرواز کردم. بعد یک دو ماه پیش 17 ساله شدم، یعنی حاضر من در مابین 1 ماه پلان دارم که رفته یعنی پرایوت پایلوت لایسنس خود را گیرم، برای که باید شما 17 ساله شوید برای لایسنس را گرفتن، یعنی همون حجتی هواپیمایی را. تمام شده احمد جان؟ در تاجیکستان آموزشگاه و یا دانشگاه‌های هوانوردی وجود ندارد و متخصصان این ساحت در خارج آماده می شوند. در گذشته کوشش‌های تأسیس مکتب خصوصی هوانوردی از سوی یک گروه تشبثکاران ناکام شده بود. از این رو هوس هوانورد شدن بسیاری از نورسان در کشور تنها آرزو باقی می‌ماند.